مسئله 4.15 تو این سوال میگه اگر یه خرپایی داشته باشیم که همه اعضایش طولشون 20 فوت باشه، یعنی مثلث متساوی الاضلاع هستند و وزن همه اعضا برابر با 400 پوند باشه، مقدار کشش یا فشار توی هر عضو رو بر حسب وزن این اعضا محاسبه کنیم. خب وزن هر عضوی رو میتونیم در نظر بگیریم که در انتها تقسیم به 2 کنیم و در انتهای هر میله هر عضو قرارش بدیم. یعنی مثلا این عضو اگر وزن 400 پوندی داره، بیایم بگیم که 200 پوندش به این سر و 200 پوندش هم به این سر وارد میشه، برای اینکه راحت‌تر مسئله رو حل بکنیم. اگر این کار رو انجام بدیم، نقطه C چون 2 تا عضو بهش وارد شده، هر عضوی هم 400 پوند وزن داره، پس میشه 800 پوند تقسیم بر 2. پس اینجا 2 تا 200 تا بهش وارد شده، 200 تا به خاطر این عضو و 200 تا به خاطر این عضو. پس اینجا ما یه 400 پوند نیرو خواهیم داشت. این طرف هم به همین ترتیب 400 پوند نیرو داریم. اینجا این عضو این نقطه 3 تا عضو بهش وارد شده، 3 تا نصف وزن، یعنی 3 تا 200 پوند، یعنی 600 پوند. پس اینجا داریم، اینجا هم 600 پوند خواهیم داشت و اینجا 800 پوند خواهیم داشت، به خاطر اینکه 4 تا عضو بهش متصل. اینجا 800. خب حالا بریم نیروها رو توی هر خرپایی حساب کنیم. خب برای اینکه نیروها رو حساب کنیم، میایم و اول حول این نقطه گشتاور میگیریم تا من عکس العمل تکیهگاه آ رو یا اف آ رو پیدا بکنم. پس می نویسم سیگما ام حول نقطه سی برابر با 0. خب چی میشه؟ یه مقدار 400 تایی داریم که از این نقطه میگذره، هیچ گشتاوری به ما نمیده. یه 600 داریم که ضرب در 10 فوت میشه، پس می نویسم 600 ضرب در 10 فوت به اضافه یه 800 داریم که ضرب در 20 فوت میشه، 800 ضرب در 20 به اضافه یه 600 دیگه داریم، 600 ضرب در 30 فوت، 20 تا اینجا 10 تا اینجا میشود 30 فوت دیگه، به اضافه یه 400 هم داریم که ضرب در 40 فوت میشه، پس به اضافه 400 ضرب در 40 فوت. خب حالا برابر با اف آ، عکس العمل آ، ضرب در فاصله شون هم هست 40 فوت. خب میتونیم از این رابطه اف آ رو به دست بیاریم. خب میشود اف آ میشود 600 ضرب در 10 به اضافه با 800 ضرب در 20 به اضافه 600 ضرب در 30 به اضافه 400 ضرب در 40 تقسیم بر 40 میشود 1400 پوند میشود نیروی اف آ. اگر سیگما اف وای برابر با 0 بنویسیم، به خاطر تعادل، اصلا بدونی که معادله ها رو بنویسیم، میتونیم به خاطر تعادل بگیم که به خاطر تقارن بگیم که مقدار اف سی هم میشود 1400 پوند، چون کل جسم از لحاظ بارگذاری و از لحاظ شکل متقارن هستند. پس 1400 پوند رو به پایین رو به بالا در نقطه FSC بایستی داشته باشیم. جمع این دوتا آبی رنگ های این دوتا 1400 تا میشه 2800 تا، بایستی با نیروهای سبز رنگ برابر باشه. 400 به اضافه 400 میشه 800 به اضافه 800 میشه 1600 و 1600 به اضافه با 1200 میشه 2800. خب پس جمعشون برابر خواهد بود. خب این مقدار عکس العمل تکیه‌گاه. حالا بریم سراغ نیروهای داخل اعضا. خب اول سراغ مثلا گره C، گره A برم حل کنم. برای گره A بریم توی گره A چه خبره؟ توی گره A ما یک نیرو به این سمت بایستی داشته باشیم و یک نیرو هم به این سمت. پس من گره A رو بذارم. این گره A یه 400 تا داریم از بالا بهش وارد میشه، یه دونه 1400 از پایین، یه دونه نیروی آبی و یه دونه هم نیروی این نقطه زیرش نیروی ای هست، نیروی آی.
زاویه رو هم که داریم 60 درجه. خب تعادل می نویسیم سیگما اف x برابر با 0. چی به ما میده؟ میده که در جهت x میگه که پس AB برابر میشه با AI کوسینوس 60 درجه. خب سیگما FY بنویسیم. سیگما FY برابر با 0 میشه که 400 تا رو به بالا 400 تا رو به پایین منهای با 1400 تا که رو به بالاست منهای AI آی سینوس 60 درجه برابر با 0. خب میتونیم مقدار آی رو حساب کنیم. میشود 1000 تقسیم بر سینوس 60 درجه که میشه 1154 منهای 1154. این نشون میده که جهت آی رو ما اشتباه فرض کرده بودیم و جهت ها بایستی برعکس باشه. خب این مقدار نیرو توی عضو آی. پس عضو آی اگر جهتش برعکس باشه به صورت فشاری هست، کامپرشن هست. خب این مال عضو آی. میتونیم عضو آی رو نیروش رو توی معادله بالایی بزنیم و مقدار آبی رو هم پیدا کنیم. مقدار آبی میشود چی؟ میشه 1154 ضرب در کوسینوس 60 درجه میشود 577 منهای 577 پوند. این هم مال آبی و چون جهتش رو برعکس پیدا کردیم پس آبی به صورت کششی خواهد. این هم مال عضو آبی. پس این دوتا عضو رو پیدا کردیم. از لحاظ تقارن چون این شکل کاملا متقارن هست مقدار BC هم به همین ترتیبه. BC هم برابر با آی خواهد بود و مقدار این نقطه D هست مقدار DC هم به همین ترتیب. پس مقدار DC هم با مقدار AI برابر. مقدار DC با مقدار AI برابره. DC اینجاست و مقدار آبی هم با مقدار BC برابر خواهد. خیلی پس این عضوها رو پیدا کرد. 3 تا عضو دیگه باقی مونده. بریم توی نقطه ای گشتا ای تعادل رو بنویسیم. توی نقطه ای. توی نقطه ای اگر تعادل رو بنویسیم خب اینجا یک نیروها رو من درست بذارم این دفعه چون نیروی آی معکوس بوده، نیروی آی از این سمت بوده. پس اینجا ما یه همچین نیروی داریم و نیروی این طرف رو به این شکل میذارم، نیروی اینجا رو هم به این ترتیب. خب پس من اینجا یک نیروی آی دارم از این سمت، یک نیروی 600 تا رو به از بالا به پایین داریم، یک نیروی دی ای به سمت چپ دارم، یک نیروی آی رو جهتش رو درست بذارم، نیروی آی به این شکل و یک نیروی بی ای هم اینجا به این شکل داریم. خب حالا تعادل می‌نویسیم. تمام این زوایا هم که 60 درجه هستن. تعادل رو می‌نویسم سیگما اف ایکس برابر با 0. خب در جهت x اگر برابر با 0 قرار بدیم چی خواهیم داشت؟ خواهیم داشت که دی ای به سمت چپ به اضافه با بی ای این زاویه اینجا 60 درجه هست به اضافه با بی ای کوسینوس 60 درجه بایستی مساوی باشه با زاویه این طرف رو هم داریم 60 درجه بایستی مساوی باشه با آی کوسینوس 60 درجه. خب این یه رابطه که توی این رابطه مقدار دی ای و مقدار بی ای مجهول است. مقدار آی رو داریم 1154. پس این رو یه مرتبه جایگذاری بکنم برابر با 1154 ضرب در کوسینوس 60 درجه. خب سیگما اف وای رو مساویه با 0 قرار بدیم ببینیم چی به دست میاد. سیگما اف وای مساویه با 0. خب یک نیروی 600 تایی رو به پایین دارم، 600 تا رو به پایین و رو به بالا یه دونه آی سینوس 60 درجه دارم، یه دونم بی ای سینوس 60 درجه. خب میتونم از یکی از این روابط مقدار آی رو داریم،
آی مقدارش هست 1154، جهتش رو درست کردم. پس میتونم مقدار BE رو به دست بیارم از این رابطه. مقدار BE رو حسابش کنیم، میشه 600 منهای با 1154 تقسیم بر سینوس منهای 1154 ضرب در سینوس 60 درجه علامت منفی خواهد داشت تقسیم بر سینوس 60 درجه. میشه منهای 461 منهای 461 پوند. پس مقدار نیروی BE میشه منهای 461 پوند. جهتش رو معکوس بایستی در نظر بگیریم. خب این رو توی رابطه بالایی هم قرارش میدم و مقدار DE رو به دستش میارم. مقدار DE خب میشود 1154 ضرب در کوسینوس 60 درجه منهای با منهای 400، پس میشه به اضافه با 1154 ضرب در کوسینوس 60 درجه. این مقدار BE کوسینوس میره اون سمت تساوی، از منفی پیدا میکنه، خودش هم یه منفی داره میشه مثبت، پس به اضافه با 461 ضرب در کوسینوس 60 درجه. مقدار DE میشه 807 ممیز نیم پوند. جهتش هم درست هست، مقدار DE جهتش رو هم درست داریم. این هم مقدار DE. مقدار پس این عضو و این عضو به دست میاد. مقدار BD هم مساوی مقدار BE هست، پس این مساوی مقدار BD هم مساوی مقدار BE خواهد.